به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی اثر جیم ران. فصل اول. 5 کلمه کلیدی. تمامی ایده های این کتاب ریشه در گروهی از کلمات کلیدی دارند. بنابراین برای درک این کتاب و هرچه غنی‌تر کردن دریافت خود از محتوای آن ضرورت دارد که در مورد معنای تک تک این کلمات توافق داشته باشیم. اصول بنیادین. بیایید در ابتدا نگاهی به واژه اصول بنیادین داشته باشیم. من اصول بنیادین را آن اصول اولیه‌ای می‌دانم که زمینه ساز تمامی دستاوردها هستند. اصول بنیادین باعث آغاز و شکل دهی شالوده و واقعیتی می‌شوند که تمامی چیزهای دیگری از آن جریان می‌گیرند. صحبت کردن درباره اصول بنیادین جدید تناقض است. مانند این می‌ماند که کسی از ساختن آثار قدیمی جدید خبر دهد. ادعایی شک برانگیز است. اینطور نیست. اصول بنیادین متعلق به زمانی خاص نیستند. این اصول از زمان کتاب مقدس و تا آخر ثابت بوده و خواهند بود. بیایید واژه اصول بنیادین را در مفهوم موفقیت اعمال کنیم. اگر در پی موفقیتی بنیادین هستید، موفقیتی که دوام دارد، موفقیتی که بر پایه‌ای محکم و استوار است، پس از پاسخهای عجیب و غریب اجتناب کنید و باور کنید که این روزها پاسخهای عجیب و غریب زیادی مخصوصاً در کالیفرنیای جنوبی محل زندگی من پیشنهاد می شوند. کسب موفقیت فرایندی ساده است. برخلاف تمام شایعات مخالف آن، موفقیت چیزی نیست که از آسمان به زمین ببارد و نه چیزی است جادویی و نه چیزی است اسرارآمیز. موفقیت پیامد طبیعی به کارگیری مداوم اصول بنیادین موفقیت در زندگی است. این جمله را می توان در مورد خوشبختی و ثروتمند شدن نیز صادق دانست. خوشبختی و ثروتمند شدن نیز چیزی بیشتر از پیامد طبیعی به کارگیری مداوم اصول بنیادین خوشبختی و ثروتمند شدن در زندگی نیستند. 6 چیز. آموزگار من آقای شوف روزی به من گفت جیم، همیشه 6 چیز هستند که باعث 80% تغییر می شوند. صرف نظر از اینکه ما در حال تلاش برای بهبود سلامت، ثروت، دستاورد شخصی یا سرمایه گذاری حرفه‌ای هستیم، تفاوت بین موفقیت پیروزمندانه یا شکست تلخ بستگی به میزان تعهد ما برای یافتن، مطالعه و اعمال آن 6 چیز بستگی دارد. به عنوان مثال، برای اینکه کشاورزی در پاییز برداشت فراوانی داشته باشد، کشاورز باید بر 6 اصل تمرکز داشته باشد: خاک، بذر، آب، نور خورشید، تغذیه و مراقبت. هر یک از این عناصر دارای اهمیت یکسانی هستند، زیرا مجموعه آنها منجر به برداشتی پربار می شود. بنابراین یک سوال خوب قبل از انجام هر گونه پروژه و یا هدف گذاری جدید می تواند این باشد: کدام 6 چیز هستند که باعث بیشترین تغییرات در نتیجه می شوند؟ مهم نیست که مرتبط با هنرهای زیبا یا موسیقی، ریاضیات یا فیزیک، ورزش یا کسب و کار است. آنچه اهمیت دارد آن 6 اصول بنیادین هستند. درک و کاربرد این اصل ساده اولین قدم هوشمندانه در نیل به رویاها و اهداف شماست. ثروت دومین کلمه کلیدی است که باید آن را تعریف کنیم. ثروت واژه‌ای بحث برانگیز است، زیرا طیف وسیعی از تصاویر و یا گاهی اوقات مفاهیم متضاد را به ذهن می آورد. به هر حال همه ما دیدی متفاوت نسبت به مقوله ثروت داریم. ثروت برای هر فردی ممکن است به معنی داشتن پول کافی برای انجام هر کاری باشد. برای فردی دیگر ممکن است ثروت به معنای بدهی و تعهدات مالی نداشتن باشد و برای فردی دیگر ممکن است به معنای فرصتی برای رشد و کامیابی.
اما این تنوع دید سبب خلاقیت می شود و خلاقیت می تواند به هر یک از ما کمک کند تا راه‌های منحصر به فردی برای زندگی پربار پیدا کنیم. برای اکثریت افرادی که احتمالاً وقت زیادی را صرف فکر کردن در مورد این موضوع نکرده اند، به سادگی میتوان ثروت را با این واژه نمادسازی کرد. میلیونر. حالا واژه‌ای هیجان انگیز داریم. حلقه ای از موفقیت، آزادی، قدرت، تأثیر، لذت، امکان داشتن و خیرخواهی. مسلماً تجسم میلیونر بودن یک تصویر ذهنی بد نیست. به همین ترتیب واژه ثروت در بردارنده مفاهیمی بیش از مفاهیم اقتصادی است. ممکن است کسی درباره موهبت تجربه، موهبت دوستی، موهبت عشق، موهبت خانواده و موهبت فرهنگ صحبت کند. با این حال برای اهداف ما در اینجا باید بر روی نوعی از ثروت و موهبت تمرکز کنیم که با خود آزادی مالی را به ارمغان می آورد. ثروتی که از تبدیل شدن و عمل به پول و دارایی حاصل می شود. هر یک از ما با مقدار متفاوتی از دارایی احساس ثروتمندی می کنیم. با این حال مطمئن هستیم که ایدئال اولیه ما یکسان است. آزادی از فشارهای مالی، آزادی انتخاب و لذت بردن از فرصت برای ایجاد و سهیم شدن. ثروت برای شما چه معنایی دارد؟ چه مقدار پول باعث حس آزادی مالی در شما می شود؟ اینها سوالاتی بی هدف نیستند. همانطور که به زودی خواهید دید، هر چقدر مفاهیم شما در مورد ثروت مادی شفافتر تعریف شوند، ایده های این کتاب برای شما مفیدتر خواهند بود. خوشبختی در بردارنده جستجوی جهانی است. خوشبختی شادی است که معمولاً با فعالیتی مثبت همراه است. با این حال واژه خوشبختی نیز به مانند واژه ثروت دارای معنایی متنوع و اغلب متضادی است. خوشبختی هم شادی کشف کردن و هم شادی دانستن است. اغلب کسانی خوشبخت هستند که آگاهی کامل از رنگ‌ها، صداها و هارمونی زندگی دارند و این شادی برای کسانی است که با دقت زندگی خود را طراحی کرده و سپس با هنرمندی با آن زندگی می‌کنند. خوشبختی مهارت واکنش نشان دادن به وقایع زندگی با درک و با لذت است. خوشبختی هم با بخشیدن و دریافت کردن و هم با به دست آوردن و وقف کردن حاصل می شود. خوشبختی به معنی لذت بردن از هارمونی و رزق و ایده ها و روزی است. کسانی خوشبخت هستند که با تأمل افقها تجربیات خود را می گسترانند. خوشبختی در خانه کسانی وارد می شود که بدون از دست دادن احساس رفاه توانایی مدیریت کردن، ناامیدی و عدم کامیابی را دارند. خوشبختی متعلق به کسانی است که قادر به کنترل کردن شرایط و احساسات خود هستند. همچنین خوشبختی به معنای رهایی از نتایج منفی ترس مانند نگرانی، عزت نفس پایین، حسادت، حرص و طمع، خشم، تعصب و نفرت است. کسانی که خوشبختی را تجربه می کنند اغلب درک و آگاهی عمیقی از قدرت فوق‌العاده مثبت زندگی و عشق دارند. اما خوشبختی چیزی فراتر از یک احساس عام است. خوشبختی همچنین روشی از تفکر است که احساسات، فعالیت‌ها و سبک زندگی را سازماندهی می‌کند. به عبارت دیگر، خوشبختی روشی برای تفسیر جهان و رویدادهای آن است. خوشبختی داشتن تعادل بین ارزش هاست. خوشبختی یعنی خرسندی از کارهای روزانه، از جمله کارهای ناخوشایندی که تقریباً همه ما درگیر آنها هستیم. خوشبختی به معنای با افرادی صادق و باهوش زندگی کردن است. خوشبختی طیف گسترده‌ای از تجارب و خاطراتی است که به شکل دارایی‌های گرانبهایی برای استفاده و سرمایه گذاری تبدیل شده‌اند. خوشبختی فعالیت با هدف است. عشق در عمل.
هم درک بدیهیات و هم تکریم اسرار. با این حال بسیاری از ما خوشبختی را به عنوان چیزی نهان در گذشته یا قله‌ای برای فتح کردن در آینده دور تصور می‌کنیم. مثلا می‌گوییم خوشحال خواهم شد اگر. معدود افرادی هستند که می‌دانند تنها در حال و در لحظه می‌توان خوشبختی را تجربه کرد. و بله، درک خوشبختی نیز مانند همه چیزهای خوب اغلب دشوار است، اما به شما قول می‌دهم تصور خوشبختی غیر ممکن نیست. پس چطور می‌توان خوشبختی را تجربه کرد؟ جالب است با درک و اعمال مفهومی که به ندرت با خوشبختی در ارتباط است، نظم و انضباط. نظم و انضباط اگر یک مؤلفه مهم در جستجوی موفقیت آمیز شما برای ثروت و خوشبختی وجود داشته باشد، این مؤلفه نظم و انضباط است. با این حال هنگامی در این مورد بحث می شود، اکثر مردم آن را قبول ندارند. آنها با این واژه تصاویری از همه چیز را از یک گروهبان سختگیر تا یک معلم مدرسه با خطکشی در دست را به یاد می آورند. اما من به شما اطمینان می دهم که داشتن نظم و انضباط کلید رسیدن به رویای شماست. تعجب کردید؟ پس احتمالاً ما باید نظم و انضباط را تعریف کنیم. نظم و انضباط پل بین تفکر و تحقق است. نظم و انضباط چسبی است که الهام بخشی را به دستاوردها پیوند می‌دهد و جادویی است که نیاز مالی را تبدیل به خلق یک اثر الهام گرفته هنری می‌کند. نظم و انضباط برای افراد آگاهی است که می‌دانند برای پرواز دادن بادکنکی باید برخلاف جهت باد در حرکت باشند. افرادی که می‌دانند برای رخ دادن اتفاقات خوب باید برخلاف جریان آب شنا کنند و آگاهند که حرکت بدون هدف در زندگی تنها موجب تلخی و ناامیدی می‌شود. نظم و انضباط پایه‌ای است برای تمام موفقیت‌ها. فقدان نظم و انضباط ناگریز منجر به شکست می‌شود. با این حال به طرز شگفت‌انگیزی بسیاری از فقدان نظم و انضباط را به عدم موفقیت مرتبط نمی‌دانند. اکثر مردم شکست خوردن را مانند ورشکسته شدن شرکتی و یا ضبط کردن خانه به دلیل عدم پرداخت قسط رخدادهای شوک آور می‌دانند. با این حال شکست این گونه اتفاق نمی‌افتد. شکست به ندرت نتیجه تعدادی رویداد مجزاست. در واقع یک شکست نتیجه از یک لیست طولانی از شکست‌های کوچک انباشته شده در نتیجه نداشتن نظم و انضباط اتفاق می‌افتد. اگر امروز نتوانیم فکر کنیم، اگر امروز نتوانیم عمل کنیم، اگر امروز اهمیت ندهیم، اگر امروز تلاش نکنیم، اگر امروز بالا نرویم، اگر امروز یاد نگیریم و اگر امروز ادامه ندهیم، شکست می‌خوریم. اگر امروز هدف شما نوشتن 10 نامه است و شما فقط 3 نامه بنویسید، امروز شما 7 نامه از هدفتان دور هستید. امروز اگر شما خود را متعهد به 5 تماس تلفنی کنید و فقط 1 بار تماس بگیرید، 4 تماس تلفنی از هدفتان دور هستید. امروز اگر برنامه مالی شما نیاز به صرفه‌جویی $10 دارد و شما $1 هم صرفه‌جویی نکنید، شما $10 از هدفتان عقب هستید. زمانی این اتفاق خطرناک می شود که یک روز را هدر داده ایم و به نظرمان هیچ اتفاق بدی رخ نداده است. در نهایت میگوییم این هم فقط یک روز بود که سپری شد، اما این روزها را جمع کنید تا 1 سال شود و سپس این سالها را جمع کنید تا 1 عمر بشود و شاید الان می توانید ببینید که چگونه تکرار شکست‌های کوچک امروز به راحتی می تواند زندگی شما را به یک فاجعه بزرگ تبدیل کند.
موفقیت دقیقاً یک الگوی مشابه را در نقطه مخالفت آن دنبال می کند. اگر شما قصد دارید 10 تماس بگیرید و تا 15 تماس پیش بروید، امروز شما 5 تماس تلفنی جلو افتاده اید. همین کار را با مکاتبات و برنامه پسنداز خودتان انجام دهید و به زودی ثمره انباشته شدن از تلاش خود را طی سال و در نهایت طول عمر خودتان ببینید. کلید اصلی داشتن نظم و انضباط است. نظم و انضباط درهای ثروت و خوشبختی، فرهنگ و پختگی، عزت نفس بالا و دستاوردهای رفیع را به روی شما می‌گشاید و احساس غرور، رضایت و موفقیت را برایتان به ارمغان می‌آورد. برای دستیابی به نظم و انضباط چه باید کرد؟ در ابتدا لازم است که شما یک آگاهی از اهمیت نظم و انضباط در زندگی خود را توسعه ببخشید. با پرسیدن از خودتان شروع کنید: من چه دستاوردهایی در زندگیم می‌خواهم؟ برای رسیدن به اهدافم باید چه تغییراتی ایجاد کنم؟ سپس صادقانه از خودتان بپرسید: آیا مایلم به اندازه این رویاهایم تلاش کنم؟ اگر پاسخ شما بله است، باید تعهدی بلند مدت برای حفظ نظم و انضباط به صورت خردمندانه، با تأمل و به صورت مداوم داشته باشید. حتی کوچکترین نوع نظم و انضباط می‌تواند تأثیر باور نکردنی در نگرش شما داشته باشد و احساس خوبی که به شما دست می‌دهد، احساس عزت نفس که ناشی از نظم و انضباط جدید است، تقریباً به اندازه احساس خوشی است که از دستاورد نظم و انضباط به دست می‌آورید. نظم و انضباط جدید بلافاصله جهت زندگی شما تغییر می‌دهد، مانند یک کشتی که در وسط اقیانوس دور می‌زند و به سمت مقصد جدید حرکت می‌کند. افرادی هستند که باور دارند نظم و انضباط طبیعی نیست، اما حقیقت این است که نظم و انضباط با طبیعت جایی است که همه چیز در تکاپو و کشمکش است، همکاری دارد. یک درخت چگونه رشد می کند؟ درخت با نیروی قدرتمند جاذبه مبارزه می کند و به رشد کردن به سمت خورشید ادامه می دهد و تا حد ممکن رشد می کند. قبول داریم که این کشمکش درخت با نیروی جاذبه عملی آگاهانه نیست. درختان هوش ندارند، اما من و شما دارای این قدرت اختیار آگاهانه برای کشمکش و تکاپو و تبدیل شدن به هر آنچه که میتوانیم هستیم. نظم و انضباط موقعیت‌ها را به خود جذب می‌کنند. افرادی که مهارت‌هایی را بهبود بخشیدند و جاه طلبانه عمل می‌کنند، همراه با موفقیت‌های هیجان انگیزی روبرو می‌شوند و افرادی که از طریق نظم و انضباط و چشمانداز خود را بالا می‌برند، موقعیت‌هایی را به دست می‌آورند که بیشتر افراد ترسو هرگز به آنها دست نمی‌یابند. نظم و انضباط فرایندی منحصر به فرد از فعالیت‌ها و افکار هوشمندانه است که مانند آب روی آتش است. فرایندی است که عمل مثبت را بهبود می‌بخشد و افکار منفی را کنترل می‌کند. دلگرمی برای موفقیت است و شکست خوردن را نمی‌پذیرد. فرایندی است که باعث ارتقای سلامت می‌شود و بیماری را محدود می‌کند. هر کس می‌تواند فرایند مثبت شدن را آغاز کند. شما می‌توانید منضبط شدن را به تدریج و قدم به قدم شروع کنید. خبر هیجان انگیز این است که از امروز همه می توانند منضبط باشند. نگویید اگر می توانستم این کار را می کردم. در عوض بگویید اگر می خواستم می توانستم و اگر بخواهم می توانم. پس بیایید و این فرایند جدید را شروع کنید و شروعتان باید آرام باشد. سپس یاد بگیرید که به تعهد جدید خود پایبند باشید. شما از این شروع به ظاهر بی اهمیت حس و حال منضبط بودن را می آموزید و از آنجا دیگر حد و حصری برای موفقیت نمی توان متصور بود. عمل کردن در مقابل خودفریبی. در سالهای اخیر کتاب‌هایی بودند که ایده‌هایی را ترویج می‌دهند. ایده‌ای که
اگر فردی به صورت روزانه آنچه را که می‌خواهد به زبان بیاورد و آن را تأیید کند، موفقیت به شکلی جادویی ظاهر می‌شود. من کاملاً با این طرز تفکر مخالفم. بر اساس تجربیات من، تأیید کردن بدون نظم و انضباط برای اعمال بر آن چیزهایی که بر آنها تأیید می‌شوند باعث می‌شود که مردان و زنان خود را فریب دهند و فکر کنند که در حال پیشرفت هستند، در حالی که در حقیقت این اعمال روزانه آنها را به جایی نمی‌رساند. چرا مردم حرفی می‌زنند اما در عمل خلاف آن را انجام می‌دهند؟ مردی که سوادی ثروتمند شدن در سر دارد اما در حقیقت هر روز به سوی فاجعه مالی گام برمی‌دارد و زنی که آرزوی خوشبختی می‌کند و با این حال فکر می‌کند که افکار و تعهدهای او را به سمت ناامیدی هدایت می‌کند، هر دو قربانی امید واهی هستند که این تأیید کردنها به وجود می‌آورند. چرا؟ زیرا واژه‌ها التیام بخش هستند و مانند مواد مخدر ما را به حالت آرامش و بیخیالی میبرند. به یاد داشته باشید برای پیشرفت کردن باید شروعی داشته باشید. بنابراین برای داشتن یک زندگی پر رونق، یک برنامه پر رونق را شروع کنید. برای ثروتمند شدن یک برنامه، ثروتمند شدن را شروع کنید. فراموش نکنید که لازم نیست حتما ثروتمند باشید تا برنامه ثروتمند شدن داشته باشید. شخصی بدون هیچ گونه دارایی نیز میتواند برنامه ثروتمند شدن داشته باشد. بسیاری از برنامه‌های دیگر وجود دارند که میتوانید آنها را شروع کنید. اگر بیمار هستید، یک برنامه بهداشتی را شروع کنید. همیشه احساس خستگی می کنید و در این صورت یک برنامه انرژی را شروع کنید. احساس می کنید تحصیلات زیادی ندارید. درست است. پس یک برنامه آموزشی را شروع کنید. می گویید نمی توانید. پس یک برنامه من می توانم را شروع کنید. همه می توانند. چیزی حتی یک فرد بد می تواند خواندن کتاب‌های خوب را شروع کند. کلید این کار از امروز شروع کردن است. هر پروژه و ایده‌ای دارید امروز آن را شروع کنید. امروز یک کشو از میز خودتان را تمیز کنید. امروز اولین هدف خودتان را تعیین کنید. امروز گوش دادن به فایل‌های انگیزشی را شروع کنید. امروز برنامه کاهش وزن منطقی را شروع کنید. امروز هر روز با یک مشتری که سخت متقاعد می شود تماس بگیرید. امروز پولهایتان را در حساب سرمایه برای نیکبختی پس انداز کنید. امروز نوشتن نامه ای را که باید خیلی قبل‌تر می نوشتید شروع کنید. تمام تلاشتان را بکنید. موتور پیشران خود را روشن کنید. به خودتان ثابت کنید زمان منتظر ماندن تمام شده است و امیدواری مربوط به گذشته است. ثابت کنید که اکنون ایمان و عمل کنترل را در دست گرفته اید. این یک روز جدید است. یک شروع جدید برای زندگی جدید شما. با نظم و انضباط داشتن از میزان پیشرفتی که می توانید ایجاد کنید شگفت زده خواهید شد. تنها لازم است گناه و ترس از گذشته را کنار بگذارید. حالا من چالش بعدی را پیشنهاد می کنم. امروز اولین روز از آغاز جدید خود را بخشی از هفته آغاز جدید خودتان بکنید. به پیش رو بروید و ببینید در این هفته از آغاز جدید خود چقدر می توانید شروع کنید و ادامه دهید. سپس این ماه را آغاز ماه‌های جدید خودتان بکنید و سپس یک سال آغازهای جدید را شروع کنید. زمانی که شما سال اول جدید خود را تکمیل کردید، هرگز مدعی گذشته، عادتهای گذشته، تأثیرات گذشته، پشیمانی‌های گذشته و شکست‌های گذشته نمی‌شوید. همانطور که کتاب مقدس می‌گوید اکنون آماده هستید که با عقاب‌ها پرواز کنید.
موفقیت پنجمین کلمه کلیدی است و مانند تمام مفاهیمی که قبلا بحث شد دارای چند لایه معنایی است. موفقیت نیز یک مفهوم دشوار برای درک کردن است، یک پارادوکس. موفقیت هم یک سفر و هم یک مقصد است. اینطور نیست؟ موفقیت پیشرفتی پایدار و حساب شده به سوی هدف و دستیابی به هدف است. موفقیت هم دستاورد است و هم حکمت و متعلق به کسانی است که توان بالقوه زندگی را درک می کنند. موفقیت آگاهی از ارزش و رشد ارزش‌های ارزنده از طریق نظم و انضباط است. موفقیت هم مادی و معنوی و هم عملی و عرفانی است. موفقیت فرایند تبدیل شدن از چیزی به سمت چیزی بهتر شدن است، از بیحالی به تمرین کردن، از خرج کردن به سرمایه گذاری. موفقیت پاسخی به دعوت به تغییر، رشد، بهبود و تبدیل شدن به دعوتی به حرکت به مکانی بهتر برای به دست آوردن جایگاه بهتر است. اما مهمترین چیز موفقیت یعنی تبدیل زندگی خودتان به چیزی که شما می‌خواهید آنگونه باشید، با در نظر گرفتن تمام احتمالات و تمام نمونه‌ها از زندگی دیگرانی که شما تحسین می‌کنید. شما از زندگی خودتان چه می‌خواهید؟ سوال اصلی این است. به یاد داشته باشید موفقیت مجموعه‌ای از استانداردهای فرهنگ ما نیست، بلکه در واقع مجموعه‌ای از ارزش‌های شخصی است که به وضوح تعریف شده‌اند و در نهایت به دست می‌آیند. موفقیت یعنی تبدیل زندگیتان به چیزی که می‌خواهید، اما این کار را چگونه باید انجام دهید؟ بحث این کتاب دقیقاً در این مورد است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.